محمد میرزا پسر عباس میرزای نایب السلطنه نوه فتحعلی شاه بود. توی خانواده‌ای به دنیا اومد که پر از مردای جاه طلب و پسرای زیاد پادشاه بود. اما همه میدونستن که عباس میرزا با اون همه کفایت و تدبیر یکی از بهترین و لایق‌ترین شاهزاده‌های قاجاره. محمد میرزا تو سال 1192 شمسی تو تبریز به دنیا اومد. شهری که اون موقع پایتخت ولیعهدی قاجار بود. محمد میرزا از بچگی تو فضای نظامی و سیاسی بزرگ شد. پدرش عباس میرزا که همیشه درگیر جنگ با روس‌ها بود، تلاش کرد بچه‌هاش رو هم تربیت کنه تا مثل خودش وطن دوست و باهوش باشن. محمد میرزا تحصیلاتش رو زیر نظر آموزگارای درباری و گاه با نفوذ اروپایی‌ها شروع کرد. اون زمان عباس میرزا خیلی علاقه‌مند به علوم نوین و فرنگی بود و حتی چند تا از بچه‌ها رو هم فرستاد اروپا برای آموزش. هرچند محمد میرزا به اروپا نرفت ولی تأثیر اون فضا و تفکر رو تا حدی یاد گرفت. با مرگ عباس میرزا در سال 1833 میلادی، محمد میرزا که حالا جوان 20 و چند ساله‌ای بود توسط پدر بزرگش فتحعلی شاه به عنوان ولیعهد رسمی قاجار معرفی شد. این انتخاب اصلاً کار ساده‌ای نبود، چون پسرای دیگه فتحعلی شاه هم کم نبودن و هر کدوم سودای پادشاهی داشتن. اما چون محمد میرزا پسر عباس میرزا بود، همه میدونستن که یه جورایی این جایگاه ارث بهش رسیده. بعد از ولیعهد شدن محمد میرزا بیشتر درگیر امور سیاسی شد. از تبریز که پایتخت ولیعهدی بود، سعی کرد به امور آذربایجان و ارتش سر و سامون بده. اون دوران ایران تازه از جنگ‌های سخت با روس بیرون اومده بود و هنوز زخمای ترکمانچای و گلستان تازه بود. محمد میرزا سعی میکرد خودش رو به عنوان یک چهره قوی و قاطع نشون بده، اما در باطن جوان حساسی بود که سایه سنگین پدرش عباس میرزا و پدر بزرگش فتحعلی شاه رو حس میکرد. سال 1250 هجری قمری یا همون 1833 میلادی، وقتی فتحعلی شاه بعد از نزدیک به 50 سال سلطنت مرد، تازه بازی تاج و تخت شروع شد. محمد میرزا اون موقع تو تبریز بود و به عنوان ولیعهد رسمی طبق رسم قاجاریه حق داشت تاج و تخت پادشاهی رو تصاحب کنه. ولی رسم و قانون یه چیز بود، واقعیت و قدرت یه چیز دیگه. پسرای فتحعلی شاه که خیلی هاشون حاکم استانها و شهرهای مهم بودن، دلشون نمیخواست یک نوه به جای پدرشون شاه بشه. هر کدوم ادعایی داشتن، از جمله علی نقی میرزا در یزد، حسین علی میرزا در شیراز و مهمتر از همه امام قلی میرزا حاکم خوزستان. همشون شمشیر رو از رو بستن. ولی محمد میرزا یک برگ برنده مهم داشت: حمایت صریح و علنی انگلیسی ها و روس ها. این دو قدرت که اون زمان همه جا دنبال نفوذ بیشتر بودن نمیخواستن ایران وارد جنگ های داخلی بشه. پس محمد میرزا رو به عنوان تنها ولیعهد قانونی شناختن و حتی نیروهای کمکی فرستادن تا ازش حمایت بشه. از طرف دیگه خود محمد میرزا هم ساکت ننشست. با کمک ارتش آذربایجان به خصوص سردار معروف حاج میرزا آقاسی و جمعی از افسرای وفادار راه افتاد به سمت تهران. همزمان از دربار اصفهان هم جواهرات سلطنتی و مهر سلطنتی رو براش فرستادن تا پادشاهیش رو رسمیت بدن. توی راه رسیدن به سلطنت چند تا نبرد مهم هم اتفاق افتاد. بزرگترین مشکل حسین علی میرزای فرمانفرما بود که توی فارس اعلام استقلال کرده بود و خودش رو شاه خراسان و فارس میدونست. محمد شاه دستور حمله داد و بعد از چند ماه شورش حسین علی میرزا رو خوابوند و اون رو تبعید کرد. سال 1251 هجری قمری محمد میرزا رسما تو کاخ گلستان بر تخت نشست و تاج شاهی سرش گذاشت. اینجوری بود که محمد شاه بعد از کلی کشمکش و جنگ به عنوان سومین شاه قاجار سلطنتش رو آغاز کرد. اما اون زمان تاج و تخت فقط ظاهر ماجرا بود. دل دربار پر از رقابت و توطئه بود. شاه باید نشون میداد که فقط به خاطر پدرش یا حمایت خارجی ها نیومده، بلکه خودش هم مرد این میدونه.
محمدشاه که تازه روی تخت نشسته بود هنوز نفس راحت نکشیده بود که از گوشه و کنار کشور صداهای شورش بلند شد. دلیلش هم روشن بود. کشور بعد از مرگ فتحعلی شاه وارد یک دوره بی‌ثباتی شده بود. خیلی از والی‌ها و حاکما که خودشون رو وارث بخشی از قدرت می‌دونستن حاضر نبودن زیر بار فرمان شاه جدید برن. یکی از مهمترین این شورش‌ها توی مناطق جنوبی ایران شکل گرفت. خانهای بختیاری، لرستان و کردستان یکی یکی علم مخالفت بلند کرده بودند. محمدشاه هم که نمیخواست اقتدار سلطنت خدشه‌دار بشه، شروع کرد به فرستادن لشکر پشت لشکر برای سرکوب این شورش‌ها. ولی همه چیز فقط با شمشیر حل نمیشد. شاه به یه مشاور، به یک نفر قابل اعتماد نیاز داشت که بتونه کشور رو جمع و جور کنه. اینجا بود که یه اسم وارد ماجرا شد. حاج میرزا آقاسی. حاج میرزا آقاسی مردی بود از تبار دراویش، اهل عرفان و فلسفه، ولی باهوش، پرنفوذ و اهل سیاست. تو دوران ولیعهدی محمد میرزا باهاش دوست شده بود و مثل یک مرشد روش تأثیر گذاشته بود. بعد از مرگ قائم مقام فراهانی، صدر اعظم دانشمند ولی مقتدر فتحعلی شاه، محمدشاه فرصت رو غنیمت شمرد و آقاسی رو آورد وسط. حاج میرزا آقاسی خیلی زود کنترل اوضاع رو به دست گرفت. حالا دیگه همه نامه‌ها، فرمان‌ها، انتصاب‌ها و حتی دستورهای لشکری با نظر اون انجام می‌شد. محمدشاه هم چون بهش اعتماد کامل داشت، عملاً بیشتر تصمیم‌ها رو سپرده بود دستش. ولی این وسط یه مشکلی بود. حاج میرزا آقاسی اگرچه اهل علم و کتاب و عرفان بود، اما اهل سیاست عملی و مدیریت کشور چندان نبود. تصمیمات اقتصادی و عمرانیش بیشتر بر پایه عقاید شخصی و تصوفی بود تا واقعیت جامعه. مثلا پروژه هایی مثل کندن قنات‌های عظیم یا ساخت جاده‌های خاص که بیشتر حالت خیالاتی داشت، چون بدون برنامه‌ریزی دقیق شروع شده بود و کلی هزینه روی دوش مردم گذاشته بود. از طرفی دربار هم از این وضعیت راضی نبود. خیلی‌ها نسبت به نفوذ آقاسی حسادت یا نگرانی داشتند، ولی محمدشاه بی توجه به این حرفا آقاسی رو مثل یک سایه کنار خودش نگه داشت. توی این دوره محمدشاه در ظاهر سلطنت می‌کرد، ولی در عمل بیشتر تصمیم گیرنده ها در دست حاج میرزا آقاسی بود. در نتیجه کم کم نارضایتی ها زیاد شد، هم بین مردم، هم توی ارتش و هم توی خود دربار. اما شاه همچنان به آقاسی وفادار بود. اوضاع کشور هنوز از شورش ها خلاص نشده بود. حالا با یک چالش دیگه هم روبرو شد. شورش بزرگ بابیه. ولی قبل از اون محمدشاه تصمیم گرفت یک حرکت بزرگ انجام بده تا قدرتش رو به رخ همه بکشه. حمله به هرات. محمدشاه وقتی دید که اوضاع داخلی تا حدی سر سامون گرفته و شورش‌ها تا اندازه‌ای خوابیده، تصمیم گرفت یک حرکت مهم بزنه. حمله به هرات. اون موقع هرات مثل یک دروازه شرقی در ایران بود، بخشی از خراسان قدیم که از زمان صفوی‌ها ادعای مالکیتش رو می‌کردند. ولی حالا دست حکمرانی افتاده بود که بیشتر مایل به استقلال یا حتی اتحاد با افغانستان و انگلیس بود تا ایران. محمدشاه که از کودکی شنیده بود هرات قلب خراسانه، با خودش گفت باید هر طور شده این شهر رو پس بگیرم. از طرفی حاج میرزا آقاسی هم از این ایده خوشش اومد، چون میخواست با این فتح اقتدار دولت رو ببره بالا. تو سال 1837 میلادی محمدشاه لشکر رو آماده کرد و خودش شخصا راهی خراسان شد. سپاه ایران رفت تا رسید به دژهای مستحکم هرات. اونجا مقاومت شدیدی در انتظارشون بود. مردم هرات و حاکم شهر آماده دفاع بودند، اما مشکل بزرگتر هنوز سر راه بود. انگلیسی ها که همیشه دنبال این بودن که ایران توی منطقه قوی نشه، شروع کردن به فشار آوردن. اولش از راه دیپلماسی، بعدش هم با تهدیدهای نظامی. محمدشاه اما کوتاه نیومد. نزدیک 1 سال لشکرکشی طول کشید. سپاه ایران خسته شده بود، آذوقه کم شده بود، بیماری و گرما کار خودش رو کرده بود و از اون ور کشتی‌های جنگی انگلیس وارد خلیج فارس شدند. کم کم بندر بوشهر رو هم تهدید کردند. توی تهران هم نارضایتی‌ها داشت بالا می‌گرفت. همه اینها دست به دست هم داد
تا محمدشاه با اکراه دستور عقب نشینی بده. این عقب نشینی یک شکست سنگین بود، هم از نظر نظامی هم از نظر سیاسی. ولی نه تنها هرات از دست رفت، بلکه نفوذ انگلیس توی سیاست ایران بیشتر شد. از اون به بعد هر تصمیمی که دربار میخواست بگیره باید به واکنش لندن هم فکر میکرد. محمدشاه از این ماجرا ضربه سنگینی خورد. غرورش جریحه دار شده بود. سپاهی که همراهش بود خسته و بی‌انگیزه برگشت. ولی از همه مهمتر پایه‌های سلطنتش به لرزه افتاد. اما دردسرای شاه تمامی نداشت. هنوز هرات از یاد نرفته بود که ماجرای تازه‌ای شروع شد. ظهور یک مرد به اسم سید علی محمد باب در شیراز و شورشی به اسم بابیه که همه چیز رو تو ایران به هم ریخت. توی سالهای پایانی سلطنت محمدشاه یک ماجرای عجیب و جنجالی شروع شد که پایه‌های سلطنت رو لرزوند. یک جوان خوش سیما و اهل شیراز به اسم سید علی محمد یک ادعای عجیب کرد. گفت باب علم و حکمت جدیده و به نوعی خودش رو واسطه بین خدا و مردم میدونست. خیلی زود بهش لقب دادن باب. اول کار خیلی‌ها فکر می‌کردن که فقط یک عارفه یا یک واعظ خوشبیانه. ولی کم کم حرفاش رنگ و بوی یک نهضت مذهبی و سیاسی گرفت. هوادار زیادی پیدا کرد، مخصوصا بین مردم ساده‌دل یا اونایی که از ظلم حاکما خسته بودن. تو شهرهای مختلف مخصوصا در تبریز، اصفهان، مازندران و یزد پیروهاش تبلیغ میکردن و حتی بعضی جاها کار به شورش کشید. محمدشاه اولش نمیخواست کار بالا بگیره، دلش نمیخواست مثل علمای متعصب زود دست به شمشیر ببره. اما وقتی دید قضیه جدی و حتی بعضی افسرها و حاکمزاده ها هم جذب این جریان شدن، دیگه مجبور شد جدی برخورد کنه. به دستور شاه باب رو گرفتن و فرستادن به تبریز. اونجا محاکمه‌اش کردن و حتی علمای وقت از جمله ملا احمد نراقی و حجت الاسلام قزوینی سعی کردن از راه مناظره قانعش کنن که ادعاش غلطه. ولی باب پاشو پس نکشید. میگفت مأموریت داره و از جانب خداست. بالاخره تبعیدش کردن به قلعه چهریق توی آذربایجان. ولی ماجرا اونجا هم تموم نشد. تو همون زمان تو مناطق مختلف پیروهای باب شورش‌هایی را انداختن. توی مازندران یک درگیری بزرگ به رهبری ملا حسین بشرویه‌ای و قرةالعین شکل گرفت که چند ماه طول کشید. دولت مجبور شد با قشون بفرسته و سرکوب کنه. ماجرای باب نه فقط یک بحران امنیتی بود، بلکه یک چالش فکری و مذهبی بزرگ هم بود که برای محمدشاه اصلا ساده نبود. از یه طرف باید جلوی شورش و آشوب رو میگرفت و از طرف دیگه نمیخواست طوری رفتار کنه که علما و روحانیون تند رو قدرت بیشتری بگیرن. این اتفاقات باعث شد که محمدشاه توی سالهای آخر عمرش ذهن مشوش و نگرانتری داشته باشه. دربار درگیر شورش‌های داخلی بود و دخالت‌های خارجی هم بیشتر شده بود. همین باعث شد دولت مرکزی ضعیف‌تر بشه و نارضایتی‌ها بره بالاتر. سال 1227 هجری شمسی برابر با 1848 میلادی محمدشاه قاجار به وضوح دیگه حال و رمق سابق رو نداشت. از همون اوایل سلطنتش هم همیشه مریض احوال بود. اما حالا دیگه بیماری‌هاش شدیدتر شده بود، مخصوصاً نقرس که سالها اذیتش می‌کرد. حسابی زمینگیرش کرده بود. گاهی روزها از تختم بلند نمی‌شد. فقط میتونستن تسکینش بدن، نه درمان. شاه که حال و روزش رو به وخامت گذاشته بود فهمید که عمرش به دنیا نیست. اما مسئله اینجا بود. ولیعهدش ناصرالدین میرزا تو تبریز بود و هنوز قدرت و جایگاهش تثبیت نشده بود. تازه خیلی‌ها تو دربار دنبال فرصتی بودن برای تغییر مسیر سلطنت یا به دست گرفتن قدرت. محمدشاه با وجود ضعف جسمی اما ذهنش هنوز کار میکرد. یک وصیت‌نامه نوشت و یک مأموریت خاص داد به مادر خودش مهداولیا که اون روزها زنی مقتدر و با نفوذ توی دربار بود. گفت ناصرالدین رو برسونید به تهران و تاج و تخت رو بهش تحویل بدید. همه میدونستن اگر لحظه‌ای تأخیر بشه ممکنه شورشی‌ها یا مدعی‌های دیگه سر بلند کنن.
تو همین اوضاع محمدشاه تو قصرش تجریش درگذشت، در سکوت بدون هیاهو ولی با آینده‌ای مبهم برای کشور. نه مراسم باشکوهی برگزار شد و نه عزاداری‌های سراسری، چون همه نگران بودند که مبادا بعد از مرگ شاه کشور وارد هرج و مرج بشه. بعد اولیا با هوش و سیاست خاص خودش سریع نامه‌هایی فرستاد به تبریز. فرستاد دنبال ناصرالدین میرزا تا بیاد به تهران. در همین فاصله دربار با کمک چند صدر اعظم و درباری وفادار مرگ شاه رو موقتاً مخفی نگه داشتند تا فرصت به دست کسای دیگه نیافته. شاهی که با رؤیای بازسازی شکوه قاجار به تخت نشسته بود، حالا بدون اینکه به اون هدفها برسه خاموش شد. جنگ‌ها، شورش‌ها، بیماری‌ها و دخالت‌های بیگانگان مجالی براش نذاشته بود. مرگ محمدشاه سرآغاز فصل جدیدی شد، فصلی که با ورود ناصرالدین شاه قاجار رنگ بوی تازه‌ای گرفت و ایران رو وارد دورانی طولانی پر از ماجراهای عجیب، اصلاحات و شکست‌های تاریخی کرد. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی، تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.